یک کیلو ماه 50 یک کیلو ماه 50 بیا تیشرت ارزون شد آقا 50 شلوار درود به همه دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدین. امیدوارم تو این سال جدید حالتون عالی باشه. تو این ویدیو قرار چند دقیقه‌ای با هم قدم بزنیم و از حال و هوای شهر تهران لذت ببریم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید و لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید. دوستان عزیزم، من به مکانهای تفریحی و تجاری زیادی سفر میکنم و تا الان ویدیوهای زیادی رو توی این پیج با شما به اشتراک گذاشتم. برای قدم زدن در شهرهای ایران لطفاً پیج رو سابسکرایب کنید و همراه من باشید.
بفرمایید. اورجینال بیا تیشرت بیا تیشرت ارزون شد آقا ارزون شد 140 تومن یک کیلو ماه 50 یک کیلو ماه 50 بوز چابهار بیا برس آقا جانم. دوستان عزیزم، اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا با هم به اماکن تفریحی بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم. ویدیوهای زیادی توی پیج هست که شما رو با اماکن گردشگری ایران آشنا میکنه. امیدوارم سفر کنید و از زندگیتون لذت ببرید.